حالا اینم بخونم بد نیست. روایت داریم مولا امیرالمومنین خیلی شیفته این بار افتخار میکردن به این بار. زینت پدر نمیشه، مثل اینکه کنار خورشید یه نور دیگه میشه زینت خورشید و خیلی پابندگی درخشندگیش فوق‌العاده است. امیرالمومنین به همه عالم زینت یاد پدرت به قربان پیغمبر یه شخص دیگر. بازم تشکر میکنم از اینکه برنامه حرم به حمدالله از شبکه سرتاسری قربان پخش میشه. بسیاری از بیننده ها داخل خارج میبینن، اشک میریزن، استفاده میکنن، بهره میبرن، با این آستانه مقدسه ارتباط برقرار میکنن. انشاءالله این برنامه ها دوام داشته باشه. یک بزرگی میفرمد آقا امام حسین چه حق بزرگی برای امت داره. همون حق رو هم بیبی زینب کبرا سلام الله علیها داره. حسابش جداست. گفت ترویج دین گرچه به خون حسین شد، تکمیل آن به نطق دردوار زینب است. سر نی در نینوا میماند اگر زینب نبود. کربلا در کربلا میماند. شهدای کربلا خیلی مقام فرمودن از گذشته ها و از آینده ها کسی به اینها نمیرسه. روایت کلمه عشقه سکینه رو ببینید. وقتی رسیدن به زمین کربلا فرمودن هاهنا مسار و عشاق شهدا. کلمه عشق چند جا اومده کمه، یکیش اینجاست. اینجا قتلگاه عاشقان خداست و شهید میشن. این شهدایی از گذشته ها آینده کسی به اینا نمیرسه. ولی من از شما سوال میکنم، ابتلایی که شهدای کربلا دیدن در روز عاشورا تمام شد. زخم بود، نیزه بود، تشنگی بود، زیر سم اسباب تمام شد که رفتن مهمان خدا شدن این طرفه. اما امام سجاد اینا نسل اندر نسل پدرهاش نامعلوم بود، خیلی نامعلوم بودن. حالا رو منبر و این جلسه نمیخوام که خدمانون که شایسته اینقدر بی‌ادبی کرد به حضرت زینب که مثلا با زخم زبان حضرت آزاد دیدی خدا با برادرت چه کرد، با برادرات چه کرد، با شما چه کرد، شما رو خوار و ذلیل کرد. جان ما به قربان این تربیت شده مکتب اهل بیت، تربیت شده پیغمبر، امیرالمومنین، فاطمه زهرا، امام حسن، امام حسین، امام سجاد، امام باقر، 7 معصوم. چون امام باقر هم در کربلا بودن و در کنار همه جانشون. چی فرمودن؟ همه عرفا قنبلین عالم باید جمع بشن بفهمن یا نفهمن. دیگه من از طرف خدا غیر زیبایی هیچی دیگه نمیدونم. ما رأینا جمیل فرمود برادران من شهدای کربلا خدا براشون شهادت بریده، مقام شهادت رسیدن، برای ما اسارت بریده، حکمتی که مصلحتی میدن. ما نداریم از رضای حق گله، آر ناید شیر را از سلسله. برادرم خدا برای شهادت بریده، برای من اسارت بریده که پیام خون شهدا رو برسانم. حساب حضرت زینب رو جدا کنید. دم دروازه کوفه مردم رو جمع کردن، هلهله میکنن، شادی میکنن، جشن گرفتن که در کربلا برای امام حسین پیروز شد، غالب شد. حالا اهل بیت به حالت اسارت آوردن، سوار بر مرکب بی جهاز